زود انزالی و اختلال نعوذ در آقایون، مشکلی که بسیار شایع هستش و حتی میتونه منجر به اختلال در روابط جنسی آقایون بشه. امروز میخوایم که این مبحث رو با هم دیگه باز کنیم و نکاتی رو بهتون آموزش بدم که کمک میکنه که بدون نیاز به دارو و عوارض ناشی از دارو بتونید که بر این مشکلتون غلبه بکنید. کسانی که عضلات کف لگنشون یعنی pelvic floor muscles ضعیف هست، حالا به هر علتی، مثلا میتونه بحث اضافه وزن باشه یا دلایل مختلف دیگه، میتونه مسائلی از این دست رو، یعنی اختلال نعوذ که توی رابطه جنسی آقایون نمیتونن اون سفتی آلت رو تا انتها نگه دارن، یا زود انزالی که زیر 1 دقیقه انزال درشون اتفاق میفته برشون پیش میاره، و حتی مسائل دیگه مثلا ریزش ادرار، تکرر ادرار یا افتادگی مثانه، و این مسائل ممکنه که در افراد ایجاد بشه. حالا ما قبلا یک پستی رو براتون به اشتراک گذاشته بودیم که تمرینات کگل در بانوان رو توضیح دادم که توی دیسکریپشن هم لینکش رو براتون میذاریم، ولی بنا به درخواست شما عزیزان در مورد آقایون هم امروز این مبحث رو به طور اختصاصی با همدیگه پیش میبریم. پیدا کردن عضلات کف لگن pelvic floor muscles خیلی حائز اهمیت هستش، به خاطر اینکه این عضلات داخلی هستن، مثلا عضله بازو یا ران شما نیستن که قابل رؤیت هستش و خیلی راحت تر میتونید پیداشون کنید. داخلی هستش، داخل لگن هستش و فقط شامل یک عضله نیستش، یک سری عضله هستن که توی تصویر هم سطح مقطعش رو میبینید. بنابراین خیلی مهمه که بتونید جای درست این عضلات رو پیدا کنید و درست اون ناحیه رو انقباض درش ایجاد بکنید توی تمرینات کگل. حالا تمریناتی که برای آقایون مطرح میشه 4 مرحله هستش که من ابتدا پیدا کردن خود این عضلات کف لگن رو براتون توضیح میدم. 2 تا تکنیک هستش که بعد که پیداش کردین حالا میتونید این 4 مرحله رو انجام بدید. برای پیدا کردن عضلات کف لگنتون یکیش اینه که انگار که احساس ادرار دارین ولی مثلا دسترسی به دستشویی ندارید. اینجور مواقع چیکار میکنید؟ کجا رو نگه میدارید انگار جمع میکنید؟ معمولا قسمت آلت هستش. دقیقا همون حس رو در خودتون ایجاد بکنید و اون قسمت رو منقبض میکنید که اگرم باز نمیتونید این رو به صورت عادی پیدا بکنید، توصیه میکنم که گاهی که دستشویی میرین موقع ادرار این تمرین رو داشته باشین، یعنی قطع بکنید ادرار رو و یه چند ثانیه نگه دارید و دوباره ادامه بدید که قشنگ پیدا کنید که کدوم عضلات حین نگه داشتن ادرارتون انقباض درشون ایجاد میشه. حالا اینها بخشی از اون عضلات کف لگن هستن. یه بخش دیگه از این عضلات رو شما با حس انگار خروج گاز معده باید در خودتون ایجاد کنید. یعنی وقتی که میخواین که جلوی خروج گاز رو بگیرید از مقعدتون چیکار میکنید؟ دقیقاً اون اسفنکتر مقعد رو انگار کمی منقبض میکنید. همین رو باید تمرین داشته باشید. پس بنابراین شما 2 بخش از قسمت لگن رو باید روش کار بکنید. یکی اون بخشی که با انگار که جلوگیری از خروج ادرار انجامش میدید، یکی هم با جلوگیری از خروج گاز از مقعدتون. و دقت کنید که وقتی که دارید این قسمت ها رو منقبض میکنید با این تجسمی که خدمتتون گفتم، حواستون باشه که قسمت های دیگه باسن یا مثلا رانتون یا شکمتون منقبض نشه. در ابتدا که شروع میکنید این تمرینات رو احتمالش خیلی زیاده که این اتفاق بیفته، بعد کم کم بهش مسلط میشین. پس تمرین زیادی میخواد، بعد وقت بگذارید که بتونید بدون نیاز به دارو و عوارض دارویی در واقع مسلط بشید و این عضلات کف لگنتون رو تقویت کنید. اینجا لازمه که بگم که اون بحث زود انزالی و اختلال نعوذ میتونه که ریشه ذهنی هم داشته باشه. مثلا افرادی که حالا اضطراب دارن، استرس دارن، شرایط اجتماعی دلخواهشون رو ندارن، یا مثلا بحث نوشیدن الکل، سیگار کشیدن، مواد مخدر، اینها هم قطعا تاثیرگذار هستش.
و بحث اعتماد به نفس. یعنی شاید اصلا لازم باشه که به لحاظ روحی و روانی روی اون سلف کانفیدنتتون، یعنی اعتماد به نفستون هم حتما کار بکنید. یا اگه مثلا شرایط زندگیتون خیلی استرس‌زا هستش، لایف استایلتون رو تغییر بدین، حتی تغذیه‌تون. پس تمام اینها در مجموع میتونه به شما کمک بکنه. حالا در کنارش این تمرینات کگل رو هم حتما انجام میدید و میتونید که به نتیجه مطلوب برسید. خب حالا بریم سراغ انجام تمرینات. اولا که ما 4 تا وضعیت رو به شما پیشنهاد میدیم، یعنی توی این 4 تا حالت که خیلی هم حالتهای متنوعی هستن، میتونید که این تمریناتی که خودش چند مرحله داره رو انجام بدید. یکیش وضعیت خوابیده هست که به پشت میخوابید، حالا مثلا سر جاتون هستین، صبح یا شب تو رخت خوابتون هستین، پاها رو هم جمع میکنید، کف پاهاتون رو زمین هستش، پاها قشنگ جفت همدیگه هستش. بعد چه کار میکنید؟ حالا این یه وضعیتش بود. وضعیت دیگه همین نشسته، مثلا فرض کن شما پشت فرمون هستین، رو مبلتون نشستین، اداره هستین، یعنی خیلی راحت میتونید این تمرینات رو انجام بدین، چون اصلا از بیرون هیچ نمودی نداره، مثلا پشت بازو جلو بازو زدن نیست که دیده بشه. راحت نشستین، کارتون رو میکنید و اون قسمت عضلات کف لگن رو هم روش کار میکنید. یا مثلا تو وضعیت ایستاده، توی صف وایسادین، جایی هستین منتظر ایستادین، میتونید از وقتتون استفاده بکنید و اون تمرینات کگل رو هم انجام بدین. حالا یه وضعیت دیگه هم هستش که حالت نیمه اسکوات هستش که اون رو مثلا حالا هر جایی نمیتونید اون حالت خودتون رو بگیرین دیگه، یعنی نیمه نشسته انگار نیستید و بعد نیمه نشسته، حالت نیمه اسکوات هستش. اون گفته میشه که میتونه بیشترین تاثیر رو بذاره توی بحث تقویت عضلات کف لگن. ولی میتونید که این حالتهایی که خدمتتون گفتم، این پوزیشن هایی که گفتم رو به انتخاب خودتون و شرایطی که دارین در طول روز انتخاب بکنید و تمرینات رو در اون پوزیشن ها انجام بدید. حالا تمرینات به چه شکل هستش؟ قبل از اینکه حالا بریم سراغ تمرینات، چون اینجا این ویدیو مخصوص آقایون هستش، ما یک ویدیویی هم داشتیم که در مورد پروستات بوده، اینجا براتون میذاریم و لینکش هم توی دیسکریپشن قرار میدیم که تو بحث پروستات هم به خودتون رسیدگی بکنید. ولی حالا بریم سراغ خود تمرین. ببینید توی وضعیت اول ما تازه میخوایم روی عضلاتمون کار کنیم و یکم گرم کنیم. پس اون بحث جلوگیری از ریزش ادرار و جلوگیری از خروج گاز از مقعد، اینو همزمان باید یک انقباض ایجاد کنید دیگه که جلوی اینا رو بگیرید. خیلی آهسته این کارو میکنید، رها میکنید، یعنی منقبض میکنید، رها میکنید. اینو میتونید یه 10 دور اول انجام بدید، هیچ مکسی نداریم، فقط حالت انقباض و رهایی هستش، یه 10 دور که اصلا پیدا کنید و شناسایی بکنید. بعد میرید سراغ تمرین دوم که گفتم تو پوزیشن های مختلف میتونید این روند رو داشته باشید. تمرین دوم این هستش که شما اون انقباض رو که انجام دادید 3 ثانیه نگه میدارید و انقباضتون هم نهایتی باشه که میتونید، یعنی 100% خودتون رو براش میذارید. 3 ثانیه نگه میدارید، نفس ولی جاری هست، حواستون باشه که حبس نفس نداشته باشید و بعد رها میکنید. باز اینم میتونید که یه 10 دور انجام بدید. وقتی که 10 دورتون تموم میشه حتما استراحت بکنید که بعد بریم سراغ تمرین بعدیش. تمرین بعدی به این شکله که مکستون طولانی تره، یعنی میتونید تا 10 ثانیه وقتی انقباض دادید نگه دارید، اما 100% انقباض ندید، یعنی کمی، مثلا هول و هوش 70%تون رو بذارید برای انقباض اون عضلات کف لگنتون. پس ما 100% اینجا مکش ایجاد نمی کنیم یا انقباض، اما مکسمون طولانی تره، یعنی میتونید تا 10 ثانیه هم برنامه شرایط خودتون نگه دارید و بعد رهاش کنید و برید سراغ راند دوم. اینم باز 10 دور میتونید 10 راند انجامش بدید، ولی حتما بعدش استراحت کنید. بخش بعدی تمرین حالت ترکیبی داره که در واقع شما باز همون 70%تون رو اول میذارید و منقبض میکنید. حالا اون 10 ثانیه‌ای که اینو نگه داشتید 1-2 بار به 100 میرسونید انقباض و مکش رو و بعد رهاش میکنید در حد 1-2 ثانیه. پس اون 10 ثانیه رو لابلاش 1-2 ثانیه میتونید که به 100 برسونید و بیشتر مکش و انقباض داشته باشید و بعد دوباره بیارید رو همون 70. با این بازی کردن ها روی عضلات کف لگنتون مثل این که دارین دمبل میزنید و کمک میکنید که این عضلات تقویت بشن. حتما تمرین روزانه داشته باشید.
حالا توی هر پوزیشنی که راحت تر هستید، یعنی از فرصتتون هم حتما استفاده کنید. حین رانندگی کارتون، ایستادن هاتون یا دراز کشیدن هاتون، حتما از این فرصت ها استفاده ببرید، تمرین رو انجام بدید و صبور باشید، یعنی برای خودتون وقت بذارید که بتونید به بهترین نتیجه برسید. اینجا هم براتون 2 ویدیو میذاریم، یکیش افتادگی مثانه هستش و یکیش هم 7 تمرین کگل هستش که حتما باشون تمرین داشته باشید. سلامت باشید.